سایت کوین پیمنت، من یه اسکرین شات گذاشتم اینجا، مثلا کوین پیمنت نیم درصد داره کارمزد میگیره، بیت پی 1%. ببین بیت پی یه سایت خیلی معتبره توی حوزه این تبدیل ها و این درگاه ها. اون قسمت خاطرتون از ماشین های لوکس رو داشتم میگفتم که ماشین های لوکس توی حالا مثلا لاس وگاس، یکی ماشین مثلا بوگاتی و لامبورگینی و این ماشین های این تیپی رو داره با بیت کوین میفروشه که بین 3 تا 5% درآمد ماهانه اون کمپانی از فروش ماشین ها از طریق مبادله بر پایه ارزهای دیجیتال، به خاطر اینکه ریسک خودش رو صفر بکنه و اون مبلغ مشخص، اینا نوسان دارن دیگه، استیبل کوین نیستن دیگه، میاد از ظرفیت بیت پی استفاده میکنه برای این تبدیلش به پول نقد 1% این هزینه این عملیات تبدیل بابت چیز برمیداره، این کارش بیت پی برمیداره. در نظر داشته باشین 1% ارقامی که اینا دارن مبادله میکنن چه عدد بزرگی میشه. تیکه دومش که من فکر میکنم، تیکه بعدی تولید محتوا هست که من فکر میکنم تو این حوزه شما خیلی خوب میتونید کار کنی. و خب تولید محتوا جز یکی از شغلاییه که میگن در 10 سال آینده به عنوان یکی از شغلهای پردرآمد شناخته میشه، یک کسب و کارهای پر رونق شناخته میشه. اینفوگرافیک، کانال های تلگرامی، مثلا من خاطرم هستش که خیلی وقت پیش بود، شاید مثلا بیش از 1 سال پیش بود، یکی از این کوین ها حالا شبکه لینکدین منو پیدا کرده بود و دیده بود کانال تلگرامی وجود داره و یوتیوب وجود داره فلان و بهمان، به من پیشنهاد داده در قبال دریافت یه عددی ما مدیریت کانال تلگرامیشو به عهده بگیرم، که حالا میخواست این کانال تلگرامیش توی حالا زون خاورمیانه، حالا بیشتر مد نظرش اینجا بود که تولید محتوا تو اینجا انجام شه و مدیریت اون کانال به من بسپاره، که خب حالا خیلی برای من جذاب نبود اون مسئله، اما خب این فرصت هم وجود داره. الان اگر حساب کنیم با دلار امروز، البته بیش از 1 سال گذشته است، چون با دلار امروز حساب بکنیم 25-6 تومنه دیگه، شاید یه ذره بالا پایین تر، آره میارزه. الان اینایی که روی یوتیوب درآمد دارن که حالا مثلا فرض کنید یه درآمد 500 دلاری که خب یه درآمد متوسط و خیلی رو به پایینی هست، از یک کارمند، از کارمند که بیشتر چقدر میشه 12 تومن، از یه کارشناس مثلا متوسط به بالا هم بیشتر درآمد خواهند داشت. و خب یه روش خوبی برای درآمد طراحی وبسایتشون، گردوندن وبلاگشون، مدیریت سایر شبکه‌های اجتماعیشون مثل اینستاگرامشون، بیشتر رو تلگرام فعال هستن و روی لینکدین، اینها تولید محتوایی که براشون انجام میشه روی این شبکه‌ها رو حاضرن بابتش پول بدن. و نکته‌ای که وجود داره این که چون این ماهیت موضوع رمز ارزها به صورت غیر متمرکز هست، نیاز داره که از یه طریق معرفی بشه، تعدادشون هم که دیدیم 8000 خورده ای بود. در نتیجه این موضوع تولید محتوا و معرفی در قالب شبکه‌های اجتماعی به مخاطبی و جامعه هدفش اهمیت ویژه‌ای داره. کسب توکن با آموزش توکن، خاطرتون از سایت کوین مارکت کپ با هم دیدیم دیگه، روش جدید بازاریابی هست، یه چیزی متفاوت از ریفرال و ایناست. توکن به شما میده در قبال اینکه شما فیلم ویدیوشو دیده باشی، سوالاشو درست جواب داده باشی، و یا اینکه بتونی مثلا این طرحو چهره به چهره به دوستات معرفی کنی. کسب درآمد از طریق ریفرال و افیلیت. ببینید شبکه‌های اجتماعی یه پتانسیلی به وجود آوردن که شما یک گروه از دوستانتون رو جمع می‌کنید، شاید همه اون آدم‌ها رو مثلا توی لینکدین طرف این همینجوری داره اضافه می‌کنه، و خب مثلا یه چیزی مثل لینکدین من به واسطه اینکه موضوع کریپتوکارنسی داره، خب خیلی‌ها میان اد می‌کنن، می‌خوان در ارتباط باشن، من خیلی‌هاشون مثلا نمی‌شناسم، شاید درصد خیلی کمیشون رو من بشناسم، پس این اتفاق می‌افته. پس در نتیجه من بعد از این مدتی یه شبکه بزرگ خواهم داشت که توی اون شبکه بزرگ وقتی یه پستی می‌ذارم خب به تعداد قابل توجهی دیده میشه. این طرح‌های ریفرال و افیلیت که روی مثلا حالا فروش توکن، ارائه خدمات بستر کریپتوکارنسی و اینا هست، میاد میگه شمایی که این شبکه اجتماعی رو برای خودت طی سالها ساختی، این شبکه دوستانت رو ساختی، من بهت پرداخت انجام میدم در صورتی که تو بتونی مثلا این طرح من رو به اینا معرفی کنی. اونم میاد بر اساس شبکه، بر پایه شبکه اجتماعی انجام میده و
فقط هم به صورت مستقیم به خاطر اعتبار اون آدم است. شما مثلا برای من این اتفاق میفته دیگه، قاعدتا اگه کسی برای من یه کلیپی میفرسته یا یه فایلی میفرسته به صورت مستقیم، خب اسم اکثرا هم خب حالا آدم رو من میشناسم، نگاه میکنم اون آدمه به هر حال بعضی دیدین که یه کردیتی پیش شما دارن، اون آدمایی که کردیت بیشتری دارن قاعدتا شما فایل اینا رو بیشتر میبینید تا آدمایی که مثلا تو روز اسپم میفرسته. ببینید تا روشن میکنید تا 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 تا, تا, تا. هزار تا چیزی میاد که اصلا وقتم نمیکنی شما اینا رو ببینی، چه برسه به اینکه حالا ببینی مفید هست یا نه. در نتیجه شما یه الک میکنید اینجا دیگه. این ظرفیت ریفرال افیلیت دقیقا از اعتبار شما داره استفاده میکنه در معرفی طرح خودش به دوستان شما. و خدمتون عرض شود که یه تفاوتی هم بین این دوتا وجود داره که حالا من برای اینکه این طرحهای ریفرال و افیلیت رو بشناسید این لینک رو گذاشتم اینجا. روی این لینک بزنید اطلاعات بیشتری میتونید ببینید، ازش هم میتونید استفاده کنید. ریفرال گیرای حرفه‌ای هم این دوستان هندی هستن که به مراتب توی این حوزه از خیلی از آدم های دیگه قوی تر دارن عمل میکنه. روی ریفرالا تمرکز روی مشتری فعلی و اقدام معرفی مشتری جدیدی هم شبکه اجتماعی شماست که از بین دوستا و آشناهاتون و همکاراتون و رفیقاتون و دوستانی که توی محل زندگی میکنه یا یه ساختمون زندگی میکنید بیاید مثلا براشون بازاریابی انجام بده. روی افیلیت داستان یه مقدار فرق میکنه، این مثلا بی تو بی میمونه. شما یه سایتی داری، یه صفحه قوی اینستاگرامی داری، تلگرامی داری که از اون صفحه داری استفاده میکنی، برات بنر درست میکنن، بنر رو در اختیارت قرار میدن، توی وبسایتت مثلا بنر ویژه برات تهیه میکنن، ویدیو. آها، یکی از داستانهای تولید محتوا بحث تولید ویدیوهای حرفه‌ایه، یعنی کسایی که توی این حوزه دستی بر آتش دارن من پیشنهاد میکنم که حتما از این قابلیت استفاده بکنن، چون به هر حال بابتش پول خوبی هم میتونن به صورت ارز دیجیتال دریافت کنن. ضمناً در نظر داشته باشین که همه اینا به شما بیت کوین و اتر و XRP و بیت کش و الباقی اینها رو پرداخت نمیکنن، بلکه بعضیاشون هم پیشنهادشون اینه که بیا مثلا از توکن خودم استفاده کن، که اگر رفت رو توکن من پیشنهادم به شما اینه که بیاین بگین که مثلا من یک سومشو یا نصفشو اتر میخوام، بقیه‌اش هم که داره میره رو کوین خودش، حالا هرچی خودش گفت یا دیگه تونه زنی شماست دیگه، یه مقدار بیشترش بکنید که حالا تش اگر اتفاق افتاد دیگه حداقل دلتون نسوزه. بحث دریافت وام و سود با بیت کوین و سایر ارزهای دیجیتاله. ببین ما یه چیزی به نام اقتصاد غیر متمرکز به وجود اومده. ببین الان ما می‌خوایم وام بگیریم سراغ کی میریم؟ سراغ مثلا این شبکه‌های خدمتتون عرض شود بانکی یا مؤسسات مالی یا این صندوق‌های خانوادگی، صندوق‌هایی که تو مساجد افراد مختلف رو اندازی می‌کنن، سراغ اینها میریم. عملا اینا یک مرکزیتی دارن به محل فیزیکی خودشون. میخوان یه وام بگیریم، مثلا میری سراغ یکی از این بانکایی که توی کشور داره فعالیت میکنه، میری سراغ اون. این مدل چجوریه؟ شما مراجعه میکنی، یه سری فرم پر میکنی و فلان و بهمان و یه ضمانتی میدی و در نهایت مثلا وثیقت مورد تایید قرار بگیری با توجه به مبلغی که داری بهت وام میده. اما این روش روش قدیمیه. امروز بحث اینه که بیا روی بستر بلاکچین این کار رو بکن و از ظرفیت کل شبکه استفاده کن و چیزی به نام واسطه بانکی که بیاد یه مارژین قابل توجه چندین درصدی رو اینجا برای خودش در نظر بگیره که من مثلا این وامو دارم میدم، اونم به واسطه کردیت خودش، ضمانتی که نزد بانک مرکزی داره، هزینه‌ای که برای تبلیغاتش کرده و مشتریانی که پیدا کرده، میاد این تفاوتو میگیره دیگه بین سود دریافتی و سود پرداختی، میشه گین بانک دیگه، میاد اونو حذف میکنه از تو شبکه. یعنی هر جایی که شما دیدی یه واسطه ای وجود داشت، اگر بیاد رو بستر بلاکچین، واسطه موجودیتش به خطر میفته. اینجا هم دیفای میاد میگه بانکی برای افراد بدون بانک. نزدیک 1.7 میلیارد نفر در دنیا وجود دارن که اصلا حساب بانکی ندارن. یه دوستی میگفت خب اونایی که ندارن اکثرشون تو آفریقا دارن دنبال یه لقمه غذا میدونن، از اون بالا هم یه گونی برنج دارن پرت میکنن بیفته روی یارو مرده تموم شده. حالا این به شوخیه، ولی در نظر داشته باشین که تعداد زیادی هستن در دنیا که تو کشورهای مختلف رفتن کار میکنن دیگه، حالا یا کار سیاه انجام میدن قاچاقی رفتن، یا
قانونی رفتن دارن کار انجام میدن. مبالغی که اینا در میارن اگر بخوان از شبکه بانکی ارسال بکنن، هزینه بسیار زیادی رو داره از اون قسمت پرداخت میکنه تا پول برسه دست خانوادهش در یک کشور دیگه. و این واسطه گریه یه مقداری آدم یاد اون کارتون اسکروج میفته که این سکه هاشو میگرفت میچید رو همدیگه و در یکی محکم میبست این سکه ها میریخت.